اصراری نداریم، هیچ عجله‌ای نداریم که آمریکا به برجام برگرده. اونها به تعهدات برجامیشون هیچ عمل نکردن. بنده از اول هم همین رو گفتم. اگر بخوایم منطقی و مستدل صحبت بکنیم، تصمیم مجلس و دولت در باب لغو تعهدات برجامی تصمیم درست. ما حق داریم برای ادامه برجام شرط بگذاریم. این شرط رو هم گذاشتیم. بنده گفتم که تعهد در مقابل تعهد، کار اونا در مقابل کار ما. خب این اول کار انجام نگرفت، را 2 برابر 3 برابر تحریم ها رو زیاد هم کردن. چه آمریکا چه اروپا که آویزان با آمریکاست و دنبال رو با آمریکاست. اگر میخوان ایران به تعهدات برجامی برگرده، اونچه که مطالبه منطقی ما و مطالبه عقلانی ماست رفع تحریم ها. اون طرفی که حق داره شرط معین کنه برای ادامه کار برجام ایران است. وقتی طرف مقابل به هیچ کدام تقریبا از تعهدات خودش در برجام عمل نمیکنه، دیگه حق ندارن شرط و شروط برای برجام تحریم ها باید برداشته بشه. بایستی در عمل تحریم ها رو لغو کنن. این حق غصب شده ملت ایران، اونها نقض کردن، وظیفه دارن این حق ملت ایران رو ادا کنن و ما راستی آزمایی کنیم و احساس کنیم که درست تحریم ها لغو شده. ما هم به تعهداتمون برمیگردیم. اون وقت ما هم به این تعهدات برجامی برمیگردیم. اگر تحریم ها برداشته شد، اون هم نه به زبان و روی کاغذ که بگه لغو کردیم، نه، بایستی در عمل تحریم ها رو لغو کنن. خب اون برگشت آمریکا معنا میده. البته خب مسئله خسارت ها هست که جزو مطالبات ماست، در مراحل بعدی دنبال خواهد شد. این سیاست قطعی جمهوری اسلامی است و مورد اتفاق مسئولان کشور هم هست و از این سیاست برنخواهیم.